مادر، ای آموزگار روزگار، ای بزرگوار، بزرگیت را هر قدر وصف کنم و تمام عمر اسمت را به زبان بیارم، سیر نخواهم شد و به پایان نخواهم برد. اگر بارها مادر گویم باز هم سیر نخواهم شد، زیرا بزرگی تو از چشمه پاینده زندگی آغاز پذیر است و پایان پذیر نخواهد بود و کلام شهداگینت را از صفحه قلب من مرگ هم نمیتواند سترد. پس میخواهم در هر فرصت با لحن شیرین آچه صدایت کنم. آچه گویم، آچه جان گویم، آچه جان جان گویم که ارمانم بشکنه. آچه جان، ای نوری جان، ای نوری زندگی، ای گل خوشبو از بهشت خدایی که گلخانه دلم از بوی تو اتراگین است. پس همیشه دعایم کن که دعایت سرمایه فردای من است و زندگی من بر سه اصل استوار: وجود تو، لبخند تو و دعای تو.